یه وقتی ما درباره دعا صحبت کردیم در مشهد، اون وقتایی که ما جلسه داشتیم و بحث میکردیم برای عده‌ای از جوانها، راجع به دعا صحبت کردیم. دعا بخونید، دعای کمیل رو شرح میکردم من، دعاهای ماه رمضان شرح میکردم، تشریح میکردم برای جوانها و میگفتم که دعا بخونید. به من پیغام دادن عده‌ای از اون کسانی که اهل مبارزه بودن، اون مبارزه چیای قدیمی توسنگر خوابشون برده، که من همیشه مثال میزدم اینا رو، میگفتم اینا یه وقتی توسنگر بودن، بعد توسنگر خوابشون برده. 20 سال گذشته، او جوونا آمدن از سنگر اینا عبور کردن، رفتن صفوف جلو رو کوبیدن، پیش رفتن، سنگرهای جلو رو گرفتن. اینا یهو تو سنگر قدیمی خودشون از خواب بیدار میشن، به خیالشون که بازم سنگر مقدمن، تفنگا رو بنا میکنن تیراندازی کردن، غافل از اینکه این تیرا داره میخوره به خودیا. احمقا نمیفهمن که سنگرهای جلو مدت هاست گشوده شده. این کسانی که مدعیان سیاست و مدعیان مبارزه که سالها قبل یه حرکاتی میکردن، یه کارایی میکردن و این کارا در زمان خودش البته خوب بوده و مشکوره، ولی پیش نرفتن، پا به پای زمان، پا به پای اقتضاعات مبارزه در دوران متجدد و متبدل تاریخ جلو نیامدن، همونجا موندن، همون حرفا رو بازم میزنن، همون تفکرات و همون حرفای یه بعدی رو بازم تکرار میکنن. دیگران نسل‌های بعد آمدن، مسلمان واقعی، مسلمان متعبد، مسلمان متوکل، از اینا عبور کردن، رفتن جلو، سرزمین‌های رو گشودن. اینا اون وقت جرأت آوردن اسم آمریکا رو نداشتن، اینا آمریکا رو به زانو در آوردن. اینا اون وقت جرأت آوردن اسم شاه رو نداشتن، اینا شاه رو به غربت و زاری از بین بردن. خیلی چیزا فرق کرده، خیلی روزگارها عوض شده، عبور کردن، رفتن، سنگرهای جلو رو فتح کردن. اینا تازه خوابالو بعد از گذشت 20 سال که اینجا چرتیده بودن تو سنگرشون، از خواب بیدار شدن، دنبال اون توی اون همون سنگرهای پوشالی خودشون بازم بنا کردن هایهو که بله ما هستیم. بابا شما عقبید، دیگران جلوتر رفتن، فتح کردن، تموم شد. اون وقت چون میبینن که عقب موندن، تفنگاشون دراز میکنن طرف همین نیروهایی که در جلو و خط قرار دارن، از پشت اونا رو میزنن. حال سیاستمداران کهنه قدیمی یاوه‌گوی این زمان که خوشبختانه عده‌ایشون ازاله شدن از این مملکت و عده‌ایشون رسوا شدن و وضعشون آشکار شد، حال یه چنین کسانی است. توجه کردیم؟ همین افراد اون روزگاری که ما راجع به دعا صحبت می‌کردیم پیغام می‌دادن که شما هم که باز راجع به این حرفا صحبت کردیم، از دعا شما هم گفتیم، مردم رو یهو از اون هیجان و شور آوردین پایین. ما نمیتونستیم به اینا بفهمونیم، حالی کنیم که بابا اون شور و هیجانی که در یه عده انسان مؤمن وجود داره، اما شور و هیجان خالی از ذکر خداست، اون شور و هیجان ایمانی نیست، اون روش پیغمبر نیست. بعدشون میومد که چرا روضه امام حسین خونده میشه، بعدشون میومد که چرا گاهی در یاد حسین، یاد خدا، یاد دعا اشکی بر چهره ای جاری میشه. قبول نداشتن اینو. امروز خوشبختانه نه. ببینید این همون روش ابراهیمه. اونجا قرص و محکم به دشمنان خدا، به دشمنان ایمان و اسلام میگه ما از شما بری هستیم، کفرنا بکم و بدا بیننا و بینکم العداوة والبغضاء. یعنی قرص‌ترین و محکمترین شعارا، شعارهای سیاسی، شعارهای مبارزی. درست؟ بلافاصله برمیگرده ربنا علیک توکلنا و الیک عنبنا و الیک المصیر، ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا. دعا برمیگرده به دعا، برمیگرده به تضرع. این حالت رو حالت جمع بین اون هیجان مبارزی و عرض کنم که توجه به خدا و انابه به خدا رو که امروز خوشبختانه در جامعه ما به حد اعلی وجود داره، اینو قدر بدونید. این همون حالت جمع الجمع انسان مؤمن هست.